سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به چینل ما. من محمدی هستم. دیگه امروز میخوایم که یک غذای خوشمزه به نام چکن کاری، به اصطلاح فارسی ما شما قورمه مرغ میشه، براتون درست کنم که انشالله از دیدنش لذت ببرید. پس میریم اول مواد مورد نیازش برای شما معرفی میکنم. خب دوستان عزیز، گوشت مرغ 8 کیلو، البته این برای 40 نفر است. زردک به مقدار 2.5 کیلو، پیاز 2 کیلو، مرچ دلمه سبز 1 کیلو، سیر 2 دانه، ادرک هم به اندازه سیر، مساله کاری یا مساله قورمه 3 قاشق غذاخوری، 4 مساله 1 قاشق، ذائقه مرغ یا چکن کیوب 4 دانه، پیاز سرخ شده که به شکل پودر است 5 قاشق غذاخوری، نمک به اندازه 2 قاشق غذاخوری. نمکش کوشش کنید کمتر بردیم به خاطر که اینی نمک داره. روب بانجان رومی 5 قاشق غذاخوری، اگر خود بانجان رومی را انداختیم روب کمتر، اگر بانجان رومی نبود تنهایی 5 الی 6 قاشق غذاخوری.